نمیخوام بگم با دیدن این ویدیو به یه تریدر حرفه‌ای تبدیل میشی، اما اگه به نکاتی که تو این ویدیو میگم توجه بکنی و نکته برداری کنی، کمترین اتفاقی که میفته اینه که تو مسیر درست قرار میگیری و با تمرین و تکرار و استمرار روی این مسائل میتونی به اون هدفی که مد نظرت هست برسی. سلام خدمت دوستان عزیزم، به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد هستم و تو این کانال اتفاقات و چالش‌های واقعی ترید، نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت و همچنین لایف ترید های روزانه باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. امروز میخوام چند تا نکته حیاتی قبل از تحلیل مارکت و همچنین تشخیص ساختار و روند مارکت رو با هم بررسی بکنیم و با هم کار بکنیم که ببینیم که چی کار باید بکنیم وقتی ما سیستم رو روشن میکنیم. از اول چجوری شروع بکنیم و چجوری میتونیم که ساختار و روند اصلی مارکت رو تشخیص بدیم، چون وقتی شما بتونید روند و ساختار اصلی مارکت رو تشخیص بدین دیگه نسبت به اون ذهنیتتون برای ترید مشخصه که صعودی هستین یا نزولی هستین و خیلی مشخص‌تر میتونید که وارد معاملاتتون بشین. برای همین یه سری نکات هست که قبل از تحلیلتون باید بهش توجه بکنید و مد نظر داشته باشید که توی روند کارتون خیلی تاثیرگذاره و اینکه میتونه خیلی کمک بکنه که تشخیص مارکت رو راحت‌تر بکنه براتون. بریم روی چارت تا ببینیم که چطور میتونیم که به بهترین شکل ممکن اون ساختار و روند اصلی مارکت رو تشخیص بدیم تا بتونیم که معاملاتمون رو خیلی حساب شده تر و درست‌تر انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض شود که من چارت طلا رو آوردم. من گفتم بهترین نمادی که میتونم روش تحلیلمون رو انجام بدیم و ساختار بازار رو بخوایم تشخیص بدیم نماد طلا هست که اکثر دوستان روش کار میکنن. خب ببینید یه سری نکات هستش که شما قبل از اینکه بخواید تحلیلتون رو شروع بکنید باید اینا رو مد نظر داشته باشید. خب یه سری دوستان تازه وارد این بازار و این مارکت شدن و خیلی عجله دارن که زود به نتیجه برسن. ببینید این عجله کارو خراب میکنه و اصلا کارتون رو عقب میندازه. الان یه سری دوستان هستن که این عجله رو نتونستن کنترل بکنن. الان سالیان سال هم هستش که الان توی بازار معاملات هستن ولی اون نتیجه دلخواهی که می‌خواستن و نرسیدن بهش. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نذاشتن اون سیر تکاملی که باید طی بشه انجام بشه و خیلی خواستن که زودتر به اون نتیجه برسن. هیچ راه میانبری نداره و باید اون سیر تکاملی طی بشه. باید شما انقدر کار بکنید، انقدر زمین بخورید، انقدر بلند شید، انقدر زمین بخورید، استمرار داشته باشید تا به اون نتیجه‌ای که می‌خواید برسید و اصلا عادت بکنید به چارت. چشمتون و اون ذهنتون عادت بکنه به حرکت چارت. انقدر دیده باشید، انقدر ضرر کرده باشید، انقدر بلند شده باشید. ولی خب شما تو این مسیر چجوری میتونید درست پیش برید؟ این که مدیریت ریسک و مدیریت معاملاتتون رو درست انجام بدید که موندگار بشید، چون شما چه بخوای چه نخوای تو این بازار ضرر میکنی، ضررهای سنگین هم میکنی و اینکه اگر مدیریت ریسکتون رو رعایت نکنید شاید خیلی اصلا فیل بشن، کلا کنار گذاشته بشن از این بازار و دیگه توان این که دوباره بخوان برگردن به بازار رو نداشته باشن. برای همین فکر میکنم اصلا اولین کاری که شما میکنید باید برای مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه‌تون ذهنتون رو تربیت بکنید که اصلا اینجوری نباشه که یهو بخواید یه سرمایه بزرگی رو وردارید بیارید تو این بازار بدون هیچ عقبه‌ای، بدون هیچ تجربه‌ای اون سرمایه رو نابود بکنید. پس خیلی مهمه که بدونید، یعنی تو این شرایط قرار بگیرید که آقا این شغل، این کار مستقیما با پول من در تماسه، پس من باید خیلی تجربه بالایی کسب بکنم و تجربه‌ای کسب بکنم که بتونم پولم رو حفظ بکنم و بتونم آروم آروم رشدش بدم. من یه مثال ساده هم بخوام براتون بزنم. شما یه بچه کوچیک و یک نوزاد رو در نظر بگیرید که حالا یه مقدار که بزرگ میشه میخواد راه بره. این بچه چند بار میخوره زمین، چندین بار میخوره زمین، هی میخوره زمین، هی بلند میشه، هی میخوره زمین، هی بلند میشه. خب این داره سیر تکاملیشو طی میکنه دیگه. هر دفعه که این میخوره زمین بلند میشه یه تجربه کوچولو بهش اضافه میشه. این شغل هم مثل تمام کارهای دیگه، مثل هر کار دیگه که شما باید یه سیر تکاملی رو طی بکنید، مثل همه اوناست و شما باید یه سیر تکاملی رو طی بکنید تا به اون درجه‌ای برسید که بتونید ازش سود کسب بکنید و به اون درجه‌ای برسید که
به عنوان شغل اول بتونید روش حساب بکنید و بتونید کار بکنید. این هم تو اون سیر تکاملی پیش میاد و اینکه اصلا انتظار نداشته باشید که مثلا 6 ماه الان اومدید توی بازار، رفتید بهترین دوره ها رو هم دیدید، حالا یاد گرفتید، تا زمانی که چشمتون عادت نکنه، ذهنتون عادت نکنه به حرکت چارت، همچنان شما ضرر خواهید کرد و این ضرر کردن جزوی از این کاره و هزینه این کاره که شما باید یه هزینه‌ای بکنید که یک کاری رو یاد بگیرید. برای همین عجله اصلا نکنید، بذارید ضرر بکنید، اشکال نداره، بذارید زمین بخورید، ضرر بکنید، دوباره بلند شید ادامه بدید، ضررتون رو کنترل بکنید، حساب کوچیک درست بکنید. حالا تمرینتون رو نرید با حساب دمو انجام بدید، چون دمو اون حالت ذهنی و اون احساسات رو دخیل نمیکنه، چون میدونید که مثلا خب الکی. برید یه حساب سنتی باز بکنید، حسابای کوچیک هست، حسابای سنتی بهش میگن، حساب نانو بهش میگن، که شما مثلا با $5 $10 میتونید توی بروکر حساب باز بکنید، بروکرایی که حساب سنتی و نانو دارن. باز میکنید $10 رو مثلا میکنه $1000. شما با اون $1000 کم کم میتونید استراتژیتون رو تست بکنید، کار بکنید و اون روند سیر تکاملیتون رو طی بکنید تا همینجوری رشد بکنید. اصلا زمانش رو براش زمان مشخص نکنید، چون چیزی که زمان مشخص میشه واسش، شما وقتی تو اون زمانی که مشخص کردید به اون درجه‌ای که می‌خواستید نرسید، ذهن یه گاردی میگیره و عقب نشینی میکنه و یه حس بدی بهتون دست میده. زمان نذارید، شما کارتون و وظیفتون رو انجام بدید، اون نتیجه خودش حاصل میشه. فقط شما باید به اون درک برسید که الان موقعش نیستش که مثلا بخواید سریع به اون درجه برسید. این سیر تکاملی رو باید طی بکنید. پس این رو مد نظرتون حتما داشته باشید. خدمت شما عرض شود که این نکته بعدی که میخوام خدمتتون عرض بکنم، قبل از تحلیلتون اینو در نظر داشته باشید که شما دارید تحلیل میکنید بازار رو. این بازار هست و شما دارید میبینید، کندلا رو میبینید، روند رو میبینید، حالا تشخیص میدید هر روند، مثلا روند رو سعودی تشخیص میدید. ارق نداشته باشید که من دیگه گفتم سعودی، این باید سعودی باشه. نه، بازار اصلا اهمیت نمیده که شما چی داری فکر میکنی. اون لحظه ای که من اینو توی ویدیوهای قبلی هم گفتم، اون لحظه ای که شما داری تشخیص میده که این روند سعودیه، یه نفر اونور دنیا داره تشخیص میده که این روند نزولیه. اونم دقیقاً مثل شما داره تحلیل میکنه، نسبت به اون اطلاعاتی که خودش داره تحلیل میکنه. پس این چارت، این بازار 50-50. ببینید من گفتم بازار 50-50. این چارت 50-50. و اینکه یه سری دوستان میگن که نمیدونم حالا این بازار 60-40، شما باید در نظر داشته باشید که قانون 60-40 هست، که از نظر من قانون 60-40 نیست، قانون بازار 50-50. اون ذهنیت شماست و استراتژی شماست که تعیین میکنه که برای شما تو اون لحظه 70-30 مثلا 60-40 مثلا. شاید همون نقطه‌ای که شما برای شما 70-30 مثلا به سعوده، اون برای دنیا 70-30 به نزول برای کس دیگه باشه. منظورم متوجه میشید؟ این بازار 50-50. حتی توی روند مثلا سعودی خیلی قدرتمندم باشه، اصلا مشخص نمیکنه. تو همون روند سعودی قدرتمندم بارها دیدیم که یهو نزول شدید کرده و اصلا کلاً اون روند سعودی رو به نزولی تبدیل کرده و ریخته. هیچ قانونی نداره بازار کلاً روی احتمالات دیگه. شما اصلا نمیتونید بگید که قطعاً این قضیه مثلا اون چیزی که من میگم درسته. برای همین قبل از اینکه تحلیل بکنید اینو همیشه مد نظرتون داشته باشید. بازار واسش مهم نیست شما چی فکر میکنید. بدونید که اون تحلیلی که شما دارید میکنید آقا احتمال داره که 50% مثلا این باشه. حالا من دارم کمترین حالتش رو در نظر میگیرم. شما مثلا طبق بک تستایی که گرفتید و کاری که کردید روی استراتژیتون متوجه شدید که مثلا این تا 60-70% جوابگو هست برای شما. شاید همون استراتژی به کس دیگه شما بدی اون نتونه انجام بده. برای همین این استراتژی مال شماست و طبق دیدگاه شما هستش. اینم یه نکته دیگه بودش که اصلا ارق نداشته باشید به تحلیلتون، ولی تحلیلتون رو انجام بدین و احتمال رو در نظر داشته باشید. بدونید که ریسک هم داره و اون حد ضررتون رو مد نظر داشته باشید. یه نکته دیگه که خدمتتون عرض بکنم اینه که اون استراتژی که دارید رو سعی کنید ساده سازیش بکنید، چون دیدید که استراتژی ها و این سبک ها خیلی نکات مبهم هم توش هست.
و خیلی نکات ریزکاری داره که اصلا به کارمون نمیاد تو بازار و فقط شلوغ میکنه چارتمون رو، ذهنمون رو و اصلا خراب میکنه. شما وقتی توی یه سبک استراتژی دیدید که مثلا شما یه سبکی که دارید کار میکنید، مثلا ICT یا اسمارت مانی یا پرایس اکشن، هر کدومشون توش یه سری ستاپ های مختلف داره. برای همین همه رو نخواهید که نشونه بذارید که مثلا بگی خب این نسبت به این ستاپ، اون نسبت به اون ستاپ، چون ستاپ ها همدیگه رو نقض میکنن. یه موقع میبینی شما یه ستاپی گرفتی، به حضورتون عرض شود که مثلا توی ICT تشخیص دادی روی ستاپ اوردر بلاک، این اوردر بلاک رو برای خودت معتبر میدونی، میخوای روش انجام بدی معامله ای رو، ولی از اون ور نسبت به نقدینگی سبک خود ICT میبینی که این یه مثلا نقدینگی، مثلا این لگی که اومده BOS نداشته، داره برمیگرده، ببین همدیگه رو نقض میکنن. اشکال نداره شما مثلا یه اوردر بلاک رو در نظر بگیر، همون استراتژی رو برای خود ساده سازی کن و همونو ادامه بده. نرو مثلا بگو که حالا من دارم ICT کار میکنم، حتما مثلا نقدینگی هم کار میکنم، اوردر بلاک هم کار میکنم، FVG هم کار میکنم. چرا؟ توی سری از نقاط میتونی همه اینا رو مثلا همپوشانی بدی، با همدیگه قدرت اون ستاپ تو قوی تر بکنی، که خیلی اتفاق افتاده. ولی سعی بکنید با یه ستاپ کار بکنید که ذهنتون تکلیفش مشخص باشه و چارتتون شلوغ نشه، هی بخوای اونو مشخص بکنی، FVG رو مشخص بکنی، نقدینگی رو مشخص بکنی، اوردر بلاک رو مشخص بکنی، بریکر بلاک رو مشخص بکنی، ریجکشن بلاک رو مشخص بکنی. الان دیدین که مثلا من یکی دو تا خدمتتون عرض شود که ویدیو ساختم، یکی برای اوردر بلاک بود، یکی برای ریجکشن بلاک، ولی خودم هیچ کدوم از اینا رو کار نمی‌کنم. شما الان برید لایو ترید های منو ببینید، میذارم حالا لینک پلی لیستشو، برید ببینید. من فقط روی نقدینگی و سقف و کف مشخص میکنم، رو اونا کار انجام میدم. دیگه نمیام که مثلا چرا توی تحلیلم نشون میدم که مثلا میگم این FVG اینجاست، مهم میتونه باشه توی تایم‌های بلند، بعد میبرم همونو همپوشانی میدم مثلا تو تایم کوتاه. حالا پرحرفی نمی‌کنم، فقط این که خواستم بگم که ساده سازی بکنید استراتژیتون رو تا بدونید که تکلیفتون چیه، خیلی راحت‌تر بتونید معامله کنید. خب من طبق تحلیل خودم پیش میرم، چیزی که خودم کار میکنم و مشخص میکنم که چجوری من خودم روند بازار رو تشخیص میدم. خب من خدمت دوستانی که با من همراه هستن گفتم که من سبک ICT کار میکنم که یه مقدار پرایس اکشن هم تلفیق کردم توش، برای خودم ساده سازیش کردم. خب شما ببینید این روند روزانه رو من از چارت روزانه شروع میکنم. این روند روزانه کاملا صعودیه دیگه. خب ببینید اولین کاری که من میکنم، خب توی روند روزانه این خیلی طولانی میشه دیگه که بخوایم حالا همچین لگی رو در نظر بگیریم که بخاطر چون ما میریم تایم 5 دقیقه معاملاتمون رو انجام میدیم. پس ما آخرین نقاط مهمی که قیمت تشکیل داده واسه ما از همه مهمتره. الان مثلا اینجا واسه من زیاد مهم نیست چون خیلی طول میکشه که بخواد بیاد اینجا. الان چیزی که واسه من مهمه، تحلیلی که من میکنم اینه که قیمت اینجا حضورتون عرض شود که توی روزانه دارم میبینم که یه سقفی اینجا داشتم که با این کندل کاملا شکسته شده این سقف و نقدینگی های این بالای سقف برداشته شده و ببینید قیمت از این محدوده حرکتی خودش خارج شده و سقف تاریخی زده و جایی رفته که هیچ قیمت قبلش نرفته. پس این میشه نقدینگی های خارج از محدوده. متوجه این؟ ببینید قیمت هر دفعه یه لگی تشکیل میده دیگه. این لگو که تشکیل میده، سقف و کف ها، ما سقف و کف ها رو که در نظر بگیریم، نقدینگی های بالاشون میشه نقدینگی های خارج از محدوده. داخل لگ شما مثلا FVG دارین، شما اوردر بلاک دارین مثلا، که اینا همشون نقدینگیه دیگه، یه نوع نقدینگی حساب میشه که به این نقدینگی ها میشن نقدینگی های داخلی، داخل محدوده. پس دو نوع نقدینگی داریم، نقدینگی خارج از محدوده، نقدینگی داخل محدوده. ببینید اینجا الان اومده نقدینگی خارج از محدوده رو برداشته کاملا. الان واسه ما این لگو تشکیل داده. میبینید توی این لگ ما یه FVG داریم الان، درسته؟ این FVG دیگه و توی این لگ این FVG میشه نقدینگی داخل محدوده چون توی لگ دیگه. حالا داره میره این نقدینگی داخلی رو بگیره و احتمال زیاد که به اینجا برسه یه ریزش دیگه ای ما داریم که بخواد بیاد نقدینگی های این کف رو برداره.
من احتمال میدم که تا اینجا بیاد. حالا دیگه در بدترین حالتش دیگه بخواد تا این FVG دیگه برسونه خودشو، که من فکر میکنم با این کندلی که ساخته احتمال داره که بخواد، چون وقتی که یک نقدینگی خارج محدوده رو برمیداره میخواد که بره یه نقدینگی دیگر هم برداره خارج محدوده. این الان نقدینگی خارج محدوده میشه تو این لگ، این میشه نقدینگی خارج از محدوده، که حالا توی ICT بهش بایاس هم میگن که بایاس روزانه رو شما میگی مثلا تشخیص بدید چیه داستانش. بایاس روزانه رو همینجوری تشخیص میدن که یه نقدینگی خارج رنج داریم، یه نقدینگی داخل رنج داریم، داخل محدوده داریم. خب من روزانه‌مو اینجوری میام تشخیص میدم که خب این روند من سعودی، الان یه ریزش خیلی گردن کلفتی اینجا داشتیم، یه کندل خیلی بزرگی اینجا داشتیم که ریزش رو قشنگ تثبیت کرده و اصلا به این محدوده FVG سعودی احترام نذاشته و زیرش بسته شده و چیکار کرده؟ یه دونه FVG اینجا ساخته و احتمال داره که اگه به این برسه ریزش بکنه. من این احتمال رو میدم. خب این روزانمون شد که ببینید قشنگ شما توی 4-5 تا کندل نزدیکترین اتفاقی که افتاده روندتون رو تشخیص دادید، با این که ببینید روند سعودیه ها، ولی من الان برای روزم، برای امروزم من روند رو نزولی میبینم به خاطر این کندل و این محدوده‌ای که تو روزانه تشکیل داده. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من میرم تو تایم پایینتر معامله میکنم. برای من که تو تایم 5 دقیقه معامله میکنم این کندل روزانه و این FVG روزانه خیلی معتبره و میتونه امروز من رو یه جوری برام بسازه که من بتونم معامله درست رو انجام بدم. خب خدمتتون عرض شد که پس این شد مال روزانمون. حالا ما میریم توی 4 ساعته. حضورتون عرض شود که ببینیم که تو 4 ساعت همون چی داره. ببینید هرچی میایم پایین تر من اون ریزکاریای ICT رو بیشتر بهش توجه میکنم. برای من که چیزی که خیلی مهمه توی روند اینه که اون لگی که مد نظرم هست BOS رو انجام داده باشه و اگر BOS رو انجام داده باشه اون لگ برای من معتبر میشه. خب من ببینید الان اینجا یه لگ خیلی بزرگی داشتیم از اینجا تا اینجا دیگه که این خودش کفهای زیادی رو شکونده و معتبره. این خیلی معتبره این لگ. حالا این لگ ما چیکار کرده؟ آخرین لگ اومده این کف رو شکونده، پس BOS رو شکل داده اینجا. این لگ برای من معتبره و تا زمانی که این سقفش نشکسته من این سقف رو خیلی معتبر میدونم. حالا این چجوری میشه؟ همپوشانی داره با کجا؟ با اون FVG روزانه. ببینید الان این سقف مهم 4 ساعته من قشنگ همپوشانی داره با اون FVG روزانه و الان واسه من اینجا خیلی معتبره. من اینجا نشونه های سل ببینم سل میزنم و نزولش رو میگیرم برای اینکه این لگ واسه من خیلی مهمتر از این لگه، چون این لگ هنوز نتونسته که BOS تشکیل بده و اون اعتباری که باید داشته باشه رو برای من نداره. برای همین من این سقف رو معتبر میدونم و اینجا فکر میکنم که بازار بخواد یه اصلاحی انجام بده و اینکه هم FVG اینجا داریم، هم اینکه خدمت شما ارشاد یه گرهی اینجا داریم که توی تایم پایینتر این خودش یه اوردر بلاک یا FVG یا یه نقدینگی میتونه باشه. برای همین اینجا خیلی معتبره برای من. اینم تایم 4 ساعته. پس الان روند من کلا از روزانه نزولی 4 ساعته هم نزولی هستش. میرم تایم 1 ساعته، هی نزدیک میشم به تایم خودم. خب اینجا ببینید الان هرچی میریم پایینتر ما این برامون یه مقدار بازتر میشه و میتونیم راحت‌تر تشخیص بدیم. تو تایم 1 ساعته، تایم 1 ساعته یه تایم خیلی معتبریه که خدمتتون عرض شود که شما میتونید اون نقاط اصلی رو مشخص بکنید. حضورتون عرض شود که ببینید این همون سقف دیگه، این سقف است برای من معتبره که خدمتتون عرض شود این لگ رو تشکیل داده و این سقف هم برای من خیلی معتبر بود که توسط این لگ شکسته شد و این لگ الان تشکیل BOS داده. پس این لگ الان برای من خیلی مهمه.
متوجه این؟ الان ببینید این سقف مهمه، من احساس میکنم که این الان بیاد این بالا، میخواد یه اصلاحی بکنه، احتمال داره تا اینجا بیاد و بره بالا. اینجا چی دارم میبینم؟ چون واسه من این لگ مهمه که بی او اس تشکیل داده، اینجا چند تا نقدینگی دارم، نقدینگی‌های داخلی. این یه اوردر بلاکه، این اف وی جیه، 2 تا اف وی جی داره اینجا، یه اف وی جی هم اینجا داره که با همین نوک اوردر بلاکی با هم دیگه همپوشانی دارن اینجا. پس واسه من خیلی مهم میتونه باشه و این لگ واسه من مهمه. کفش هم خیلی مهمه، تو این کف هم میتونه اگر قیمت که بخواد بریزه، تو این کف میتونه عکس العمل خیلی خوب به بالا داشته باشه، چون باعث شکست شدن، شکست سقف مهم. الان این لگ خودش خیلی مهم بوده چون باعث شکست این کف بوده، این کفی که خودش خیلی معتبره. پس این لگ برای من مهم بوده که ببینید اینجا نتونسته این لگ بشکنتش، اما این لگ شکونده، پس میشه این مهم. بعد از این کدوم مهم میشه واسه من؟ این لگ مهم، چون اومده این لگو شکونده. پس الان من تو این لگم، کاری که دارم کلا تو 5 دقیقه من تو این لگم، میرم تایم پایینتر و این لگم رو بررسی میکنم. ببینید الان من از روزانه شروع کردم، رسیدم به این لگی که اینجا دارم. الان یه لگ مهم من که من کلن باهاش کار دارم اینه که الان رسید به همین روز امروزمون. میرم توی 15 دقیقه. خب توی 15 دقیقه قشنگ دیگه برام باز میشه که من باید چی کار بکنم. ما مهمترین سقفی که داشتیم این سقف بود دیگه که هم پوشانی داشت با روزانه و 4 ساعته و اون اف وی جی روزانه. پس این سقف واسه من خیلی مهمه، این سقف معتبریه که ببینید هنوز نرسیده بهش. قیمت همیشه وقتی میخواد به یه سطح مهمی برسه قبلش هی بازی میکنه که گول بزنه. الان نگاه اینجا داره گول میزنه که میخوام نزول بکنم، بعد یهو میره بالا، اینجا نقدینگی رو برمی‌داره و میریزه. خب ما قرار شد که به این لگ کار داشته باشیم دیگه. پس این شد لگ اصلی ما که باعث شکست این سقف مهممون شد که ببینید با چه قدرتی هم اومد بالا شکوندش. الان این لگ برای ما مهمه، من الان با این کار دارم، به چیز دیگه ای کار ندارم. یکی این سقفه که اگه برسه بهش نشونه های نزول بده من وارد میشم باهاش، و اینکه بعد از اینکه اومدیم پایین این نقدینگی هایی که اینجا داره رو مشخص میکنم و نسبت به هر کدومشون حالا هر عکس العملی که داشته باشه اون تاییدیه هامو میگیرم و وارد میشم. خب پس این لگ برای من شد مهم. من این سقف رو مشخص کردم، پس مشخص شد که روی این سقف من عکس العملمو میدم. اگر که با قدرت نشونه شکست ببینم وارد معامله خرید میشم، اگر که نشونه نزول ببینم طبق تاییدیه هایی که خودم دارم وارد پوزیشن سل میشم. پس الان تکلیف من مشخص شد با این سقف. حالا اگر که قیمت بیاد پایین، حالا من نسبت به اون تحلیلی که کردم و نکاتی که میدونم حضورتون عرض شود که ستاپ هامو میچینم، میگم که خب اینجا الان ببینید نقدینگی تشکیل داده دیگه، اینا همش نقدینگیه. من اینا رو پاکش بکنم اینجا خلوت شه، با خود همینم انجام میدم که راحت تر ببینیم. ببینید اینجا الان کاملا نقدینگی تشکیل داده دیگه، خط ترندی هم تشکیل داده. حضورتون عرض شود که من نقدینگی هاشو مشخص میکنم. این کف برای من مهمه، این کف برای من مهمه چون زیرشون نقدینگی داره، میبینید. حالا مهمترین کفی که برای من الان در حال حاضر مهمه این کفه، این کفی که اینجا دارم. چرا این واسه من از همه مهمتره؟ به خاطر اینکه این لگ باعث شکست شده، باعث شکست این سقف شده. میبینید از اینجا منشأ حرکت اینجا بوده دیگه، این کندله اینجا رفته حرکت کرده، این سقف رو شکونده، بعد اومده دوباره به همون سقف عکس العمل نشون داده رو رفته بالا. پس این لگ برای من خیلی مهمه و این کفی هم که اینجا هست برای من خیلی مهمه و میتونم نسبت به اون معاملاتم رو بچینم. خب الان تکلیف من مشخص شد که حضورتون عرض شود که سقف و کفایی که مشخص کردم نسبت به اونا بخوام وارد معامله‌ام بشم. این سقف که مشخصه که نسبت بهش اگر که با قدرت بشکنتش
من میتونم حالا با تاییدیه هایی که دارم وارد معامله خرید بشم، ولی بیشتر مد نظرم روی سناریوی نزولش هست که این احتمال داره که بخواد بیاد اینجا. به خاطر چی؟ به خاطر اعتبار اون تحلیل های روزانه و 4 ساعته‌ای که انجام دادم که اینجا تو این منطقه نقدینگی هست، FVG روزانه هست، نقدینگی 4 ساعته هست و این سقف خیلی مهم هستش و به خاطر اعتبار اونا من بیشتر نظرم روی نزول هست، یعنی نزولش رو احتمال میدم که بیاد که من بگیرم. و اینکه چون این لگی بوده که این سقف رو شکونده، احتمال داره که این نزولی که اینجا داره به عنوان یک اصلاح باشه و نقدینگی های اینجا رو بخواد برداره و صعودش رو ادامه بده. خب این سناریوهایی هستش که من طبق تحلیلایی که انجام میدم میچینم و میبینید که زیاد شلوغش نمیکنم. یه FVG رو مشخص میکنم، سقف و کف ها رو مشخص میکنم، توی تایمای بلند اون نزدیکترین نقاطی که قیمت تشکیل داده رو مشخص میکنم. دیگه نمیرم قبل رو نگاه بکنم که چی شده اونجا، مثلا یه ماه پیش چه اتفاقی افتاده تو روزانه چند تا کندل اولش رو مشخص میکنم. اون نقاط مهمه، سقف و کف روز قبلش خیلی مهمه که من حالا اینو فراموش کردم بهتون بگم. الان خب من 4 تا خلوت کردم که بدونیم که چیکار داریم میکنیم. مثلا تو همین روزانه من فقط همین لگ واسم مهمه. الان اومده سقف روز قبل و شکونده رفته بالا نزدیک سقف پریروزه و این سقف پریروز با سقف 2 روز قبلش یه FVG تشکیل دادن. این برای من کافیه و اینجا الان نقدینگی داخل رنج هست، یعنی بایاس قیمتی روزانه رو که بخواید در نظر بگیرین الان نزدیک نقدینگی داخلیه و احتمال زیاد از اینجا بخواد یه عکس العملی نشون بده، یه اصلاحی حداقل بکنه. و اینکه من میدونم که الان توی نقطه مهمی هستم. این تحلیل روزانه من میشه که دیگه حالا نسبت به اون دونه دونه 4 تا میبرم پایین و نسبت به تحلیلی که خودم میکنم خیلی سبک، خیلی شسته رفته کارم رو انجام میدم و دیگه زیاد گیر بهش نمیدم که حتما باید به اون نقطه‌ای که من میگم برسه، باید صعود بکنه، باید نزول بکنه. نه، الان دقیقاً تو همین 4 ساعته رسیده به نقطه سقف مهم و نقدینگی که با کف این کندل هم پوشانی داره. اینجا خودش یه گرهیه که گفتم بهتون تو تایم پایین تر بریم، مثلا تو تایم 1 ساعته، تو 1 ساعت هم مشخص نیست، 15 دقیقه، تو 15 دقیقه هم حتی این گرهش مشخص نیست، تو 5 دقیقه همون چطور. اینها دقیقاً یک اوردر بلاک فوق العاده معتبر داره اینجا که شما میتونید همینطوری نقاط مهمتون رو مشخص بکنید. یه اوردر بلاکیه که توی 5 دقیقه اون گرهی که بهتون گفتم اونجا به این زیبایی هم پوشانی داره با تایم روزانه 4 ساعته، 1 ساعته، 15 دقیقه و خود 5 دقیقه که شد این اوردر بلاک. و اینجوری میتونید که جهت بازار رو تشخیص بدید. پس شد مهمترین چیزی که ما برای تشخیص جهت بازار واسمون مهمه لگی هستش که BOS تشکیل داده، یعنی باعث شکست یک سقف یا کف مهمی شده، مثل این لگ که باعث شکست این سقف مهم شده با قدرت. این لگ برای ما مهمه، همینطور این لگ برای ما مهمه. تو دل این لگ قیمت میتونه بازی بکنه، اینجاها جاهای نقدینگیه و به این صورت میتونید که تحلیل روزانه‌تون رو انجام بدید و برای معاملاتتون حاضر بشید. خب امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این ویدیو و اینکه نکاتی که باید برداشت بکنید رو مد نظر داشته باشید و اینکه روی تحلیلتون ارق نداشته باشید، چون احتمال دیگه تحلیلتون رو انجام بدین، احتمالات رو در نظر بگیرید، مدیریت ریسکتون رو در نظر بگیرید، وارد معامله بشید
با حد ضرری که تعیین میکنید. فقط شما اون پلنتون مشخص باشه، حد ضررتون مشخص باشه، اون درصد ریسکی که در روز در هر معامله میخواید انجام بدید مشخص باشه، نسبت به تحلیلتون انجام بدید، کارتون رو انجام بدید. مطمئن باشید که اگر به اون پلنتون که تمام این موارد شاملش میشه عمل بکنید، قطعا سوده میشید. اگر با نظم و دیسیپلین انجام بدید، قطعا سوده میشید. مطمئن باشید که به اون درجه‌ای که میخواید میرسید. فقط اجازه بدید که اون سیر تکاملی انجام بشه. عجله نکنید، بذارید ضرر بکنید، بذارید تجربه بکنید، بذارید پیش برید. چون شما هر چقدر که دوره ببینید، هیچ وقت اون دوره ها به اندازه تجربه‌ای که میکنید بهتون درس نمیده. تجربه کردن خیلی فرق میکنه. گفتم که حساب سنتی باز بکنید که بدونید که دارید با پول واقعی معامله میکنید و اینکه حالا با $10 که مثلا شما میذارید یا $5 که میذارید یه حساب سنتی باز میکنید، اون به عنوان $500 یا $1000 بهتون نشون میده. میتونید اونجوری با حجمای کوچیک تمرین بکنید، کارتون رو بکنید. با $10 شما از دست بدید، چیزی رو از دست نمیدید، سرمایه‌ای رو از دست نمیدید. اون دیگه هزینه یادگیریتونه. دیگه زیاد ویدیو رو طولانی نمی‌کنم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و اینکه استفاده کرده باشین از این ویدیو. ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع محتوایی تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. ویدیوها رو هم با دوستانتون شیر بکنید و بهشون پیشنهاد بدید ببینن، کسایی که ترید می‌کنن، تا یک حمایتی هم از من باشه. و یه سری ویدیوها رو هم بهتون معرفی می‌کنم، اینجا میتونید ببینیدشون. لایف ترید و نکات فنی که توی ترید میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. ممنون که همراه هم بودین. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.